غم دیروز و پریروز و فلان سال و فلان حال و فلان مال که بر باد فنا رفت نخور. به خدا حسرت دیروز عذاب است. مردم شهر بهوشید، هرچه دارید و ندارید بپوشید و برقصید و بخندید که امشب سر هر کوچه خدا هست. روی دیوار دل خود بنویسید خدا هست. نه یک بار نه 10 بار که 100 بار به ایمان و تواضع بنویسید خدا هست و خدا هست و خدا هست. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. عرض سلام و ادب خدمت همه شما دوستان و همراهان عزیز من در کانال راز. امیدوارم هر کجای دنیا هر ساعت از شبانه روز که هستی حالی خوب، دلی پر امید داشته باشی. بدون معطلی میریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز. ای نسیم سحر آرامگه یار کجاست؟ منزل آن مه عاشق کش عیار کجاست؟ شب تار است و ره وادی ایمن در پیش، آتش طور کجا موعد دیدار کجاست؟ هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویید که هوشیار کجاست؟ آن کس است اهل بشارت که اشارت داند، نکته ها هست بسی محرم اسرار کجاست؟ هر سر موی مرا با تو هزاران کار است، ما کجاییم و ملامت گر بیکار کجاست؟ باز پرسید ز گیسوی شکن در شکنش، کین دل غم زده سر گشته گرفتار کجاست؟ عقل دیوانه شد آن سلسله مشکین کو، دل ز ما گوشه گرفت ابروی دلدار کجاست؟ ساقی و مطرب و می جمله مهیاست، ولی عیش بی یار مهیا نشود، یار کجاست؟ حافظ از باد خزان در چمن دهر مرنج، فکر معقول بفرما گل بیخار کجاست؟ حافظ از باد خزان در چمن دهر مرنج، فکر معقول بفرما گل بیخار کجاست؟ واقعا همین یکی جمله تو این بیت گل بیخار کجاست واقعا. خب تون نخون برم جلو بگم، بریم سراغ پیام این 9 بیتی از لسان غیب حافظ شیراز که ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. غزل شماره 19 حافظ. در زمان اشغال شیراز و حکومت امیر مبارزالدین سروده شده و یه نکته دیگه هم که هستش، در حکومت شاه شجاع همه غزلهای حافظ از شکوه و شکایت سخن میگه. پیامو اینجوری آغاز میکنم که میگه این روزها در غم و گرفتاری به سر میبری و سردرگمی، از پیدا کردن گم شده خودت مایوس و ناامیدی. حالا این گم شده میتونه مراد دلت هم باشه، نیتی که کردی. میگه که برای نیتی که در سر داری شاید ناامید و مایوس شدی و این روزها سردرگمی، نمیتونی برنامه ریزی تو درست پیش ببری،
خیلی از مواقع اصلا شک میکنی، تردید، ایمانت سست میشه، نه به خدات، به خودت، به کارت، به برنامت، به هدفت. توی چنین مواقعی یه 2 تا 4 تا بکن، نه مالی بلکه معنوی. یعنی چی؟ یعنی که بیا ابتدای راهو با امروزت و اون دیدگاه و آینده‌ای که ازش داری، ویژنی که داری، یه مقایسه بکن، ببین کجای کاری. خیلی از مواقع ما میایم موفقیت رو بر مبنای میزان رشد مالی میسنجیم. البته که یکی از فاکتورهای به شدت مهم همین موضوع مالیه، ولی تنها فاکتور نیستش. امروز معیار موفقیت رو در خودت فقط بحث مالی در نظر نگیر. اون موقع یکم با دید بهتر میتونی ابتدا و امروزت و مسیر آیندت رو ترسیم کنی. حالا چرا لازمه این کارو بکنی؟ چون بخش بزرگی از اون گم کرده راهی که داری و سردرگمیت با پیدا شدن مسیر و اینکه مطمئن به مسیرت ادامه بدی حل میشه. اینکه بدونی کارو درست داری انجام میدی. چه چیزی از این مسکن قوی تر که بدونی راهت درسته. این مثال فکر کنم خیلی وقت پیشم زدم. دیدید از روی این اپلیکیشن های مسیریاب میخوای مسیری رو بری، مثلا شبم هست تا به حال مثلا نرفتی، توی شهر غریبه مثلا مسافری، بعد اون لوکیشن رو میزنی، یه قسمتی اصلا مثلا دیگه اینترنت جواب نمیده و خودت به حواس خودت رجوع میکنی، خب به احساست رجوع میکنی و یه 2 تا خیابون، 2 تا بولوار، حالا مثلا یه کوچه پس کوچه رو که حالا آدم از یکی میتونه بپرسه، وسط یه اتوبانی قرار گرفتی، اصلا اگه یه جایی رو اشتباه بری باید 30 کیلومتر بری مثلا دور بزنی بیای. نه اینکه حالا بری دور بزنی بیای کار عجیب غریبی باشه، ولی مثلا یه تایمی قول دادی اونجا باشی دیگه. مثلا میخوای وقت شناسی هم انجام بدی و آدم آن تایمی باشی. واسه خود من بارها پیش اومده یه دفعه مثلا مسیریاب کار نکرده، اینترنت جواب نداره، نمیدونم مشکل وی پی ان بوده، فیلتر شکن بوده، هر چیزی، و داری مسیر رو میری نمیدونی دو دلی خدایا این درسته این اشتباهه، بعد میگی نکنه مثلا من انقدر اشتباه رفتم، بعد یه دفعه به خودم بیام میگم این چه حماقتی بود من مثلا از این مسیر اومدم. بعد همونجا یه دفعه یه تابلو میبینی همون تابلویی که مثلا تو اون پیامی که به داده آدرس مثلا درست رفتی، یا یه نشونه از اینه که درست اومدی. دیدی چقدر دلت قرص میشه؟ این مثال کوچیکه ها. حالا میگم دلت قرص میشه، حالا پیش خودت نگی چقدر دنیا تا حالا کوچولو بوده که مثلا با دیدن یه تابلو فکر کنی چه. نه، این یه مثال خیلی کوچیکه، چون واسه هممون پیش اومده دارم مثال میزنم. مسیر زندگی و موفقیت هم همینجوره. من و تو خیلی از مواقع نیاز داریم 1-2 تا از این تابلوها تو مسیر زندگیمون ببینیم، توی روابطمون ببینیم، توی کارمون ببینیم، توی بحبوحه و بحران‌هایی که داریم ببینیم. و چه بسا خدا بی نهایت از این تابلوها سر راه من و تو قرار داره میده و این من و تو هستیم که حالا به هر دلیلی هوشیار نیستیم، آگاه نیستیم، حواسمون پرت تبلیغات میشه تو خیابون، به تابلوها توجه میکنیم، به چیزهای دیگه که تو خیابون میبینیم توجه میکنیم و حواسمون از اون تابلو پرته. پس همینجا یه دعا بکنم واسه هممون که اون جاهایی که لازمه حواسمون به تابلوهایی که خدا سر راهمون قرار میده باشه، از جمله خودم. پیام میگه که خبرهای خوش در راهند. به خدا اینو به خاطر این نمیگم حالت خوب بشه، پیام داره میگه و چقدرم خود من لازم دارم این روزا شنیدن یک پیام خوب. امیدوارم واسه هممون این رقم بخوره. میگه که جلوی مشکلات سر خم نکن، بعد از هر شکستی پیروزی قرار داره. توی مسیر زندگی خیلی از جاها زندگی پر از فراز و نشیبه دیگه، پر از پستی بلندیه. میگه اون موقعی که تو پستیش قرار میگیری، تو نشیب قرار میگیری، بازی رو به هم نزن.
خیلی از کاسبا بازاریای قدیمی خب میزان موفقیت مالی خودشون رو خب سالانه حساب میکردن، نه روزانه. ممکنه شما 6 روز هیچی نفروشی، یه دفعه یه معامله کنی نه اون 6 روزه 6 ماه بعدیت هم بسازه. باید یکم دیدتو وسیع تر کنی. این لنزی که رو چشممون میذاریم خیلی داره جلوی پامون رو نگاه میکنه. یه لنزی میخوایم که واید باشه، پهنه گسترده تری رو جلوی چشممون باز کنه. خیلی از مواقع شما و خود من عین کمونی هستیم که قرار است چله اون کمون رها بشیم، اون تیری هستیم که قرار است چله کمون رها بشیم. دیدی وقتی که زهو میکشه عقب، خیلی از مواقع فکر نکنیم داریم پس رفت میکنیم، نه، قرار عین اون تیر از کمون رها بشیم. این برای اون کساییه که برای منیه که خیلی از مواقع اگر شکستی جلوی پام میبینم مایوس میشم، فکر میکنم که مثلا اشتباه انتخاب کردم. اینجوری نیستش. پیام ازت میخواد که عقلت بر قلبت غلبه کنه، احساسی تصمیم نگیری، خیلی از جاها اجازه بدی منطقت برای تصمیم گیری کنه. خیلی از جاها این اجازه رو میدیم که منطقه تصمیم بگیره، ولی آخر سر میریم اون کاری میکنیم که احساسمون داره میگه. مطمئنم همینطور که پیام میگه افکار مثبتی در ذهنت هست و تمام اون افکار عاری از هر گونه بدیه، فقط باید بجا و درست پردازش بشه، شسته رفته بشه و به اجرا در بیاد. پس برای هممون از خدا میخوام کمکمون کنه در راستای اهداف خداگونش قدم برداریم. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای پیام با من همراه بودی. همیشه گفتم لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده، اینو از من دریغش نکنید. من به 100 خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.